آموزش از میس فود خوش اومدید. اگه دوست دارید بدونید این املت لقمه‌ای چطور تهیه شده، با من فاطمه سلطانی در چنل میس فود تا انتهای این ویدیو همراه باشید. سلام دوستان و همراهان همیشگی، به میس فود خوش اومدین. امروز اومدم تا آموزش بدم چطور این املت لقمه‌ای آماده میشه. دوستان، این املت لقمه‌ای بسیار برای صبحانه و ناهارتون عالی هست و ساده و سریع هم آماده میشه. شما رو دعوت میکنم تا آموزش این غذای جذاب رو ببینید. خب بریم برای درست کردن این غذای فوری و ساده. موادی که احتیاج داریم شامل پیازچه، تخم مرغ، آرد سفید و تعدادی گوجه. دوستان، این دستور مقادیرش دلخواه است و فقط به ازای هر تخم مرغ یک قاشق آرد سفید بزنید. بریم برای درست کردنش. گوجه ها رو به قطر 1 سانت برش بدید. به کمک چاقو یا یک استکان داخل گوجه ها رو در بیارید. خب حلقه هایی که با گوجه در آورده بودید رو بذارید کنار. وسط گوجه هایی که در آورده بودید رو خرد کنید. بعد از اینکه گوجه ها رو خرد کردید، اونها رو داخل یک ظرف بریزید و چند شاخه پیازچه خرد کنید و بهش اضافه کنید. 2 عدد تخم مرغ رو در ظرف بریزید و به ازای هر تخم مرغ یک قاشق آرد سفید بهش اضافه کنید. مقداری فلفل سیاه بهش اضافه کنید. مقداری هم نمک بهش بزنید. اون رو خوب هم بزنید تا یک دست بشن. بعد که همش زدید، به گوجه و پیاز اضافهش کنید و مقداری مخلوط کنید. تابه مورد نظرتون رو بذارید روی گاز و داخلش روغن بریزید. زیرش روشن کنید و اجازه بدید روغن داغ بشه.
بعد که روغن داغ شد گوجه هاتون رو داخلش بچینید. و داخلش از مواد تخم مرغی که آماده کردید بریزید. و بعد بذارید که یک طرفش سرخ بشه. خب اگه تا اینجا این آموزش خوشتون اومده لایک، کامنت، شیر یادتون نره و برای اینکه آموزش های بیشتری از میس فود ببینید چنل من رو سابسکرایب کنید. و این نکته هم خاطرتون بمونه که قبل از اینکه چنل رو سابسکرایب کنید لایک و کامنت کنید تا یوتیوب شما رو ربات شناسایی نکنه و از چنل من حذف نکنه. و در اکانت های فارسی هم مشترک شدن رو بزنید و زنگوله رو بزنید تا نوتیفیکیشن براتون ارسال بشه. خب بعد از اینکه یک طرفش پخت اونها رو برگردونید تا اون سمتش هم برشته بشه. خب دوستان اینم طرز تهیه این صبحونه زیبا. شما به راحتی میتونید املت لقمه‌ای رو درست کنید و نوش جان کنید. حمایتتون خیلی برام با ارزشه، پس اگه خوشتون اومد لایک، کامنت، شیر یادتون نره و چنل رو سابسکرایب کنید و میس فود را در اینستا فالو داشته باشید. تا آموزش بعد، خدا نگهدار.